اینجا بازار بزرگ تهرانه، اصلی ترین و قدیمی ترین بازار تهران. بریم یه خود چرخ بزنیم. خیلی باحاله این سبک قدیمی و پر مغازه و شلوغ و رفت آمد و ایناش خیلی باحاله. آکسیر خنک، شربت خنک، کاب لیمو خنک. نمیدونم چرا هنوز چنل منو سابسکرایب نکردین. همین الان بزنین دکمه سابسکرایب رو، چون که همه جای تهران و در آینده انشالله ایران رو بهتون نشون میدم. خب بریم که توی بازار یه خود قدم بزنیم. من چند تا ویدیو از همین بازار تهران توی همین چنل یوتیوبم گذاشتم و میدونم که دوستش دارین و خب واقعا هم دوست داشتنیه. تقریبا اکثر آدم‌ها اینجا دوست دارن به خاطر قدیمی بودنش، شلوغ بودنش، پر رفت آمد بودنش، یا حتی این که شیر مرغ تا جون آدمیزاد اینجا پیدا میشه. الان تیر ماه 1402 و هوا به شدت گرمه و بازارم که یه مقدار شلوغ باشه راه رفتن توش سخت میشه، ولی به هر حال بازم شلوغه و فقط این آب میوه‌ها میتونن آدمو نجات بدن. بعدی دونات خورا. آره تازه بفرمایید. بیا دونات آقا تازه. دونات خورا بیان. دونات آقا تازه. بیا دونات بفرمایید. چه دوناتی ها؟ دونات خورا بیان. کارت درسته. خیلی هم آقایی. قربونت برم. چند جا؟ بفرمایید شما سری بفرمایید. اگه به تهران گردی و ویدیوهای این سبک واکفیت می علاقه مندین حتما سابسکرایب کنین منو. خیلی الان شلوغه ولی خیلی هم گرمه، ولی خب لذت داره دیره. شربت خنکم بیا، لیمو خنکم بیا. چه عشق. 89 چند لیوانی؟ 20 تا. یه لیوان هم چی بدم؟ فقط از اون لیموش. آکسیر خنک، شربت خنک، کاب لیمو خنک تگری بیا. چند اینا؟ اون 6 کاپ همونجور در میاد 300 تومان. 6 کاپ اینا. 2 کاپ. خب منم آب میوه‌مو گرفتم همونجوری که گفتم، فقط با این آب میوه و آب خنک میشه دوام آورد اینجا. چند کیلویی؟ 60.
من الان کار دارم رفتنی میگیرم ازت داداش که الان خوبشو ببری یه چقدر باقی‌تر ببری بعد من ببری 4 ساعت راه برم بکنم ولی باحال میام میگیرم. اگه خواستیم بیایم بازار بهترین راهی که میتونیم بیاین مترو 15 خرداده. اینقدر این بازار بزرگه که من تقریبا فکر کنم بتونم 100 تا 200 تا ویدیو ازش در بیارم از جای مختلفش. ولی خب این چند تا که تا الان واسهتون گذاشتم فقط از راسته اصلیش بوده که حالا معروف ترینش هم همینجاست دیگه. سرقزه چنده؟ 15 دونه ای؟ یه سرقزه اینم تموم شد بالاخره بندازیمش دور. چی جالب ادویه. من خیلی صحبت نکردم تو ویدیو که قشنگ لذت ببرین. حتما نظرتون رو هم کامنت کنین که از این جور ویدیو خوشتون میاد. به این سبک ویدیو میگن واک ویت می. کسایی که پیج اینستاگرام رو داشته باشن قشنگ دیدن که به شدت متفاوت ویدیو هم. یعنی اینجا یه سبک دیگه است، توی اینستاگرام یه سبک دیگه. یه تجربه از آب میوه فروشیای اینجا داشته باشم بخوام بهتون بگم اینی که اولا خیلی قیمتاشون بالاست و گرونن و واقعا خیلیشون خوشمزه نیستن. حالا نمیگم کدوم ولی خوشمزه زیاد نیستن، نه طبیعی هن نه مزه خیلی خوبی دارن. آجیل فروشی یا خشکبار یه سری اینجا هست که قیمتا رو دارین میبینین. تقریبا پسته ها 650,000 تومان به بالاست. 4 مغز اینا هم 600,000 تومان که اونجا زده. بخوام به دلار و یورو تبدیلش کنم تقریبا میشه کیلویی $12. مرسی که تا آخر کلیپ رو نگاه کردین.